سلام به دوستای خوبم توی تجربه ورزش. پیشنهاد میکنم اگه قصد سفر به امارات دارین، اگه دوستتون، فامیل، اقوام قراره برای کار و ادامه زندگیش به امارات و شهر دبی بره، حتما این ویدیو رو تماشا کنین، چون مهدی عامری امروز مهمون برنامه ماست، یکی از موفق ترین مربیای ایرانی حال حاضر تو کشور امارات. مهدی جان، برای شروع اگه صحبتی با مردم دارین بفرمایید. ممنون، مرسی علی جان. اول از همه سلام عرض میکنم خدمت شما و مخاطبین محترم پیج خوب تجربه ورزش. در خدمتتون. ممنونم ازت. خیلی راحت بریم سر بحثمون. محتوای امروز ما ورزشی هست، اما میخوام خیلی راجع به مسائل ایرانی ها و هموطنان عزیزمون تو کشور امارات هم مهدی بپرسیم. الان از دبی و شرایط کار خودت بگو، چیکار میکنی در حال حاضر؟ دبی، خب الان که حالا این فصل تابستون هم که هستش، خب یه مقدار خلوت‌تر از فصلهای دیگه شه. مربیگری رو مشغول هستیم، حالا کنارش هم شغل آزاد خودمون. در خدمت. و اینکه بچه‌ها بیان دبی یا نه، راحت بگو. من خیلی میخوام رک بگم، خیلی حالا چون خیلی نقدا میشه وقتی که خیلی آنست، خیلی بخوام بی حاشیه بی پرده صحبت کنم و بگم، خیلی از بچه‌ها ناراحت میشن، ولی کن این ناراحتی رو من ترجیح میدم اینجا از دست من ناراحت بشید، ولی من اینو نبینم بیاین اونجا با چهره های واقعا نابود داغون و امید از دست رفته ای که مثلا بیا اونجا کلی هزینه کنید، زندگیتون رو بفروشید، بیاید بعد آخر سرم بعد از 2 ماه 3 ماه 4 ماه متاسفانه بخوایم برگردید ایران. با مالیش کاری ندارم، مالی جبران پذیره، ولی با صدمات روحی که میخورید. آره خوبه، بیا دبی مال پدر من نیست، چرا که نه، برای پیشرفت. خب ما بچه ها خیلی از دوستان ترجیح میدن مهاجرت کنن. دبی خوبه، اما و اگر برادر من، خواهر من میای دبی، قبلش حتی در مورد آب و هواش برو تحقیق کن. ببین آیا میتونی تو این آب و هوا کار کنی؟ ببین آیا میتونی فقط اون ظاهر شیک و لاکچری که داره رو نگاه نکن. خیلی خوبه، شهر خیلی با امنیتی، سیفه، میتونی پول در بیاری. من خودم دارم میگم آره من در آوردم، میتونی در بیارید، ولی گول حرف کسی رو نخورید. من به شما بگم آره پاشو بیا اینجا، ساپورت میکنم، حمایت میکنم، فلان میکنم، نه. بشین فکراتو کن، خودتو آماده کن واسه یه چالشی. پسر بچه مسابقه ای هستی، خیلی خوبه، رژیم میگیری، مسابقه میدی، آماده میکنی خودتو برای چالش مسابقه. سختیایی میکشی، هر غذایی رو نمیخوری، هر جایی نمیتونی بری، همونه، عین همونه. همون جوری باید بیای آماده کنیش، کما سخت‌تر. چرا؟ اونجا دیگه مثل میگم مادر نیست، پدر نیست، خواهر و برادر نیست، دوستا و رفقا نیستن، هر کی یه گوشه کارو میگیره کمکت میکنه تو بیای بالا. اونجا خودتی و خودت و خدای خودت. باید تواناییاتو بسنجی، ببینی آیا توانایی که حتی سرما بخوری. حالا اتفاقی که واسه من پیش اومده که حالا دیگه در جریان هستید، حالا بحث مریضی که دیگه اون حالا به کنار، کوچیکترین سرماخوردگی خودت باید بلنشی، آب برداری، قرص سرماخوردگی تو بخوری. سوپ میخوای، خودت باید درست کنی، زنگ بزنی بیارن، حالا و کمترینش رو دارم میگم. باید آماده با چالش های مختلف باشی. از چالش ها گفتی، از روزهای اول مهاجرتت به دبی بگو. و اینکه سختی ها، میدونم وضع خانوادگی، وضع مالیتون خیلی خوبه، خیلی اوکی بوده اینجا شرایط برات، ولی خب میدونین تو مهاجرت این فرق میکنه این مسائل. و بهمون بگو چی کار میکردی روزهای اول، از سختیاش بگو برامون. خب بحث رفتن دبی من اصلا خیلی اتفاقی شد. من توی یه شب یهو زنگ زدم به دوستم، گفتم که بلیط بگی میخوام برم دبی. بعد فکر کرد مثلا میخوام، خب مثلا بریم برای مسافر. گفت وایسا یه هفته دیگه یه تور خوبه همه با هم میریم بچه‌ها. گفتم نه، میخوام برم بمونم. گفت دیوونه شدی مهدی؟ میخوای خونه‌تون میخوای چیکار کنی فلان، میخوای چیکار کنی؟ گفتم نه میخوام برم، باید برم. دیگه ویزامو گرفت و اینا که رفتم دبی. خب
یه ذهنیت دیگه ای داشتم. چرا میگم تحقیق کنید؟ خب من یه ذره بیام جلوترش رو بگم بعد از اینجا بگم. دیگه نمیتونستم من برگردم. وقتی که رفتم برمیگشتم، هم اون رتم روحیه به خودم خیلی میخورد، هم آبروم میرفت جلو پدر مادرم، جلو تمام اونایی که گفتن مهدی عامری رفت، انتا پیج زدن مهدی عامری رفت. خب بعد 2 هفته برگردم چی بگم؟ آبروم هم میرفت. خب من با یه دید دیگه، با یه ذهنیت دیگه ای رفتم دبی. خیلی راحت گرفتمش، خیلی راحت گرفتمش، مثل زندگی کردن همینجا. دیگه نمیدونستم نه اینجا خونتو داری، رژیم میگرفتی ببخشید باست غذاتو درست میکردن یا هر چیزی. اونجا نه دیگه، این چیزاش دیگه حداقل ترین چیزا بود که مثلا من فکر می‌کردم اوکی دیگه، مثلا میرم بهش فکر نکرده بودم اصلا حتی. که دیگه رفتم با یه سری چالش‌ها مواجه شدم یواش یواش. خب دیگه این شد که باید دووم می آوردم. چرا؟ باید خودم رو به خودم ثابت میکردم. اینجا هر چی که میتونستی به دست بیاری و به دست می آوردم. مثلا اوکی آخرش میگفتن خب پدرش بهش داده، آخرش میگفتن خب فلان شده، اوکی. بعد من اینجا از صفر شروع نکردم. خب به هر حال یه پشتوانه‌ای داشتم اومدم اونجا. حالا ببخشید هی میخوام تیکه میگم، مثلا گیر میگم بگم زیرو، مثلا بعد بگم مثلا یه ذره با خودم قبلا مسخره میکردم، میگفتم چرا انگلیسی فارسی حرف میزنن، چند وقت رفته. ولی بعضی موقع خب عذرخواهی میکنم. اونجا صفر، حتی از زیر صفر. من به خودم اومدم دیدم حتی یه سقف بالا سر ندارم. 700 درهم پول بیشتر تو جیبم نیست. مادر من زنگ زد تصویری، من فقط یه جوری خودم رو جمع جور کردم و به همینجوری تلفن گفتم آره ما خوبم. و حالا در صورتی که پدرم فکر من الان جا بهترین خونه و همه چی اوکی برام دیگه، همونجوری که گفتم دارم میرم. حتی نگفتم که مثلا آره شرط اینجوریه. به خودم اومدم دیدم اوه چی کار کنم. 700 درهم هتل شبی، کمترین هتل شبی 500 درهم بود. یادمه دم اکسپو بود و خیلی گرون بود دبی. دیگه به واسطه یکی از دوستانم که خیلی کمک کرد، یعنی خیلی اتفاقی اومده بود دبی، ماه عسلش هم بود، اومده بود دبی تا فهمید یه سری چیزا. بازم من خانومش متوجه شد، یعنی گفتش که حالا یه ذره سوال کرد و اینا، دیگه گفتش که دیگه خونه‌شو در اختیار من قرار داد. از خونه رفیقت شروع کردی و بله از خونه دوستم شروع کردم. همینجا هم یه تشکر میکنم کسب درآمد کردی؟ خب دیگه به زبان که بلد نبودم. موجودیم هم کم بود و این خیلی بده ها، اینو بذار بگم. خب من چون تجربهش کردم، نمیتونی بگی موجودیت کمه. بعد از اون برم خب حتی همین دوست من که مثلا رفتم مثلا منظرشو گذاشت در اختیار من داشتم تا برسم بهش داشتم به این فکر کردم خب من الان باید خب همین ذهنیت مثلا از من داشتن دیگه. خب من الان اینا رو ببرم یه رستوران، بعد ببرمشون مهمونشون کنم مثلا فلان 20 سال. گفتم الان 700 درهم. ببین تا سکه ها من میشمردم، سکه هایی که تو جیبم بود. دیگه با مربیگری بعد خب به خودم اطمینان داشتم، مطمئن بودم درستش میکنم. یعنی چطور شاگرد گرفتی اولین شاگردات؟ با هم یه ذره کوتاه بریم جلو، چون سوالام خیلیه، دوست دارم همه رو جواب بدی. اوکی. بریم جلو. بریم. شاگرد اولی تو؟ شاگرد اولم من دیگه تو یه جایی بود خیلی دیگه تو فشار بودم، شاید بگم دیگه تو جیبم 100 درهم پول بود و خب به حال نمیتونم من برگردم، مثلا نمیتونستم به خانواده‌ام بگم پول بزن، زشت بود، دوست نداشتم. یه پیجی بود آگهی میکردن، منم یه بنر درست کرده بودم آگهی کرده بودم. بعد دیدم شماره تلفنم زنگ خورد، یکی خیلی کول، خیلی مثلا خیلی خودمونی، سلام چطوری کجایی؟ گفتم ممنون مرسی من منزلم. خونه تو کدوم سمته؟ گفتم عذر میخوام شما؟ گفتش که من آگهی تو دیدم میخوام بیام ببینم با حرف بزنم.
کدوم سمتی؟ گفتم من جای بیارم. گفتش که خب من نزدیک 1 دقیقه دیگه بیام، نزدیک 5 دقیقه چقدر دیگه مثلا. گفتم اوکی بیا، منم خوشحال، شاگرد میخوام بگیرم، اولین شاگردمه. دیدم یه دونه لکسوس داشت، حالا میگم بخاطر اینکه چیز بود، اصلا همچین کاری اصلا مرسوم نیست اونجا و اگر ببینن شما این کارو کنید ماشین تو میخوابونن. دیدم یه دستی کشید یه ماشین اومد بغل من وایساد. مهدی آمری تویی؟ گفتم که بله. دیدم یکی تتو متو پلان گوشواره. بیا بالا بریم کجا بشینیم حرف بزنیم، بریم قهوه بخوریم. گفتم بفرمایید. رفتیم ماشین پیاده شد. گفت این شیکمو چیکارش کنم؟ دیگه اون شروع شد و فرداشم حالا خیلی جالبه، من 2 شاگرد اولم خیلی متفاوت بودن. یکی با این کاراکتر، دومین شاگردم که مثلا به فاصله 1 روز حالا با هم کار میکردیم، یه آدم بود خیلی مثلا چجوری بگم جنتلمن، حالا نه که مثلا حالا این چیز نه، خیلی فرق داشتن. اتو کشیده و خیلی شیک، مثلا یه جوری دیگه. مثلا من باید با مثلا ایشون که شاگرد اولم بود یه جور برخورد میکردم، میومدم با ایشون یه جور دیگه برخورد میکردم. دیگه یواش یواش شاگرد گرفتیم. از همینجام تشکر میکنم از همین 2 شاگرد اولم و دوستای خیلی خوبم تو دبی که خب خیلی کمکم کردن. دوستای و از علیرضا صاحب زمانی بگو، میدونم همیشه بچهای لاماسیا رو خیلی حمایت میکنه. اون روزای سخت صحبت علی آقا چی بود؟ نمیذاشتم بفهمه، میفهمید، چون من موقعی که میخواستم بیام دبی روم نشد، یعنی روم نمیشد بهش بگم علی آقا میخوام برم. بعد خب چون یه ذره مسابقه هم لغو شده بود، مسابقه تونس، یه ذره حال هوای خودم هم خوب نبود، یه مشکلاتی دیگه هم داشت پیدا کرده بودم. گفتم که علی آقا من میخوام برم دبی. سال قبلش بهش گفتم، گفت نه خیلی لازم نکرده برم. گفتم چشم. گفت برو بابا برو، تو باید بری. همینجوری یادم اومدم فرودگاه. من اونجا علی آقا بغض کردن، گفتم به خدا بگی نرو نمیرم دیگه. یادش بخیر دیگه آره به علی زنگ نزدم، نگفتم اصلا تا 3 ماه بعدش تلفنی منو گرفت، حالم خیلی بد. گفت بابا چی شده و اینا. گفتم اینجوری اجاره خونه ها خیلی گرونه، میخوام خونه پیدا کنم. گفت چقدر بابا؟ گفتم اینجوری. بعد اتفاقاتی هم که واسم افتاده بود تعریف کردم. یهو پشت تلفن گفت 4000 تا چیه؟ برو 40000 تا بگیر. واسه چی؟ اصلا به حاجی حاج خانم که نگفتم نه. گفت برو اصلا بگی، من میگم الان کجا پول بیارم واسات، بگم کجا؟ گفتم نه اوکیش کردم و اینا دیگه. بهش مجبوری گفتم اوکیش کردم. نذاشتم تا اون روزایی که چیز بود زیاد نذاشتم. متوجه شدم، میدونم روم نمیشد چی بگم، چی باید میگفتم واقعا. تو از این چالشه با موفقیت اومدی بیرون، اما به کمک خدا زنده باشی. اما خیلی ها ناموفق بودن. راجع به تجربه بچه ها مثالی اگه داری، راجع به کسایی که اومدن دبی دنبال ساختن آیندهشون بودن اما متاسفانه ناامید شدن و برگشتن، از اونا بگو برامون. من اول صحبتام گفتم میخوای ناراحت شید، میخوای ناراحت نشید. اینجاش واسه من سخت‌تره که بیام ببینم مثلا طرف فلان قهرمانه تو کشور من، میشناسنش، قهرمان، زحمت کشیده، بعد بیاد اونجا. میدونم هم سخت، اسم نمیارم، میدونم خیلی چیزاشونو فروختن اومدن اونجا نتونستن. من آخه ببین میگم یه بنده خدای اومد گفت من دبی‌ام، سلام فلان خوبی مرسی من دبی‌ام. گفتم خب گواهینامه‌تو به المللی کردی؟ نه. زبانت چطوره؟ این. گفتم که خب کجا میشینی؟ یکی از دوستام زنگ زد گفت بیا منم اومدم. بعد چند وقت دیگه نمیتونست اونجا باشه. ببین اوکی تا یه حدی میتونی خونه دوستت هم باشه دیگه. من دوست من خونه گرفته و تو میگم برای خودش گفتش بیا اینجا من دارم میرم. منم تا یه حدی میتونستم غرورم اجازه نمیده خونه مردم باشم. تا یه حدی میتونی خونه مردم باشی دیگه. می اومدم بعد موقعی که میخواستم برگردم، خب من اصلا قشنگ نیست ببینی. اصلا بحث این که هم میهنیم اینا به کنار،
هم رشته منه. من دارم میدونم این بنده خدا قهرمان رشته است، میدونم زحمت کشیده، رژیم گرفته، سختی کشیده. وقتی میبینم اینجوری برمیگردن خب خودم هم ناراحت میشم، خیلی ناراحت. چرا نباید ناراحت چرا شم؟ دووم نمیارن؟ گفتم تحقیق نمیکنم. شاید من تو جای درست قرار نگیرم، نتونم اون بازدهی رو داشته باشم، ولی تو جای درست قرار بگیرم فرق کنه. درست. بچه های موفق بگو تو دبی. خب بچه های موفق کم نداریم. بچه ها اکثرا خدا رو شکر، حالا قدیمی ها ما داریم، ما قهرمان رشته بسکتبال داریم تو باشگاه خودمون، مربی الان قهرمان کاراته داریم، قهرمان بدنسازی داریم. اینا چی کار کردن موفقن؟ هممون یعنی بپرسی متفق قول یه حرفی رو میزنیم، اون سختی رو کشیدیم. من روز اول رفتم تو مترو، باید دبی اون موقع ماسک میزدی، ماسکم رو اینجوری کشیدم بالا رو چشم، گریم که بودم خدایا من تا حالا مترو سوار نشدم، با من این کارو نکن، من نمیتونم. باید درستش میکردم. اینا بود که به هم انگیزه میداد. زبان بلد نبودم، میرفتم تو مترو الکی هم مردم سوال میکردم در حد هلو ها اینا. خب بعد میگفتم مثلا میخوام برم فلان جا، طرف شروع کرد میگفتم ساری اسلو پلیز، مثلا با آروم بگو. آره انقدر حالا میگم اون جو اونجام، حالا مردم سعی میکنن کمکت کنن. میدونستم من زبان بلد نیستم، بنده خدا خیس عرق میشدن پانتومیم اجرا میکردن دیگه. من خودم خجالت میکشم، میگفتم الان مثلا چی بگم دیگه، مهدی بسه دیگه، تا اینجاشو یاد گرفتی. هر روز 2 کلمه یاد میگرفتم. تو باشگاه خب مثلا خیلی دوستای خارجی پیدا کردم، خب میومدن کمکم میکردن. بعد یادم نمیره یکی از بچه‌ها مربیای باشگاه مصری بود، گفت من تو رو تو تونس دیدم، تو اونجا قهرمان شدی درسته؟ تو همونی گفت من تو پیجتم. من نمیدونستم. اون خیلی مثلا با زبان من کار میکنه، مثلا زبان و این حرفا. بعد دیگه یواش یواش توی باشگاه دیگه شناختن و اینو مشغول به کار شدن. بچهای دیگه هم همه همین سختی روزهای اول رو کشیدن. من هر کی میاد بچه‌ها پیشم میگم بچه‌ها طاقت داشته باشید، جهنمش رد میشه به بهشتش هم میرسید. طاقت بیارید ولی درست. اگه راه درست رو بری خدا قشنگ اینجا بغلته. تو دبی خدا رو احساس میکنی قشنگ بغلته. فوق‌العاده. یه اتفاق بدی که میفته تو کشور ما، کافیه یه خانم رو ببینیم رفته دبی، رفته امارات، اوضاعش خیلی خوب شده، اولین انگی که میزنن متاسفانه میگه این داره تنفروشی میکنه. و میخوام راجع به این برامون باز کنی، مثلا این اتفاق چیه، میفته نمیفته؟ خب قبل از این که بخوام اصلا این قضیه رو در موردش توضیح بدم، ما نمیخوایم منکر چیزی بشیم، نمیخوایم دفاعی کنیم، نه چیز. من میخوام یه حرفی رو بزنم. من خودم خواهر دارم، مادر دارم. اگر بخوام خدایی نکرده شخصی رو قضاوت کنم، برمیگردم ببینم اگه کسی میخواد خواهر مادر من رو قضاوت کنه خوشم میاد یا نه. من دختری رو میشناسم توی دبی، صفر اومده شروع کرده، خیلی هم شرافتمندانه الان چند تا کارمند داره به واسطه اتکا به حرفه‌ای که بلد بوده، تخصصی که داشته. میگم من منکر چیزی نمیخوام بشم، ولی اگه بخوام در مورد چیزی نظر بدم یه نگاه به اطراف خودم هم میکنم، میگم خب من خودم خواهر مادر دارم. هر کسی، یعنی چرا نباید بچه مردم بخواد بیاد دبی تفریح کنه بعد بترسه از این که مهر پاس بخور؟ نه اصلا همچین چیزی نیست. پس این تا کشور دیگه دارن میان اونجا اینقدر موفقن. ولی نمیگم ببین یه سری چیزام قبول دارم. آقا گول خواهر من، عزیز من، الهی قربونتون برم، گول این که آی بیا اینجا من فلان کمپانی آشنا دارم مدلت میکنم، آی من بهترین کمپانی ها رو من میگن نماینده فلان کمپانی هم، بیا اینجا، وای تو چقدر فوتوژنیکی، وای تو بهترین، تو مربیگری داری حیف میشی، نه گول اینا رو هم نخور.
عزیز دل من، به خدا دردناکیش اونجای اون لحظه‌ای که میخوای برگردی، اون چهره بشاش با 1000 امیدی که اومده دبی، موقعی که میخواد برگرده، اینا درده. به خدا آدم دردش میاد. مهدی دیدی خانم که بیاد اونجا برای کار، حالا این اتفاق براش بیفته؟ خب ببین، خیلیاشون گول اینو خوردن، مثلا بیا اینجا تو استایلت، قدت، صورتت عالیه واسه مدلینگ، اینجا میای مدل گوچی میشی، دولچه گابانا میشی، لوی ویتون تو رو میبره رو هوا. اینجا تمام استعدادیابا اینجا اینم شنیدم که من اینجا مثلا عکاس کمپانیای فلانم، من اینجا منیجر استعدادیابی ام، بیا اینجا من با صد فلان میبندم. آره بیا. خب طرفم میگه من صبح عکسم رو بیلبورداست، میرم دبی، اینقدر راحته. اوکی. میاد دبی میبینه نه این نیست، میمونه. خب پولاش تموم میشه، بعد جا بگیره، پول نداره. اونجا اون آدم نامردا میان سراغش، بیا برو شب کلاب، بیا برو اینور، من معرفیت میکنم فلان. داریم، به وفور داریم اینا رو، از اینا داریم. من میگم عزیز من، گیر اون نامردا نیفتید. یعنی یه آقای ایرانی میاد به هموطن خانم ایرانیش میگه بیا برو فلان کلاب، هماهنگ کنم انقدر بگی مثلا فلان بله. سرویس رو بده که آره، گیرش میندازن، طرفو دیگه گیرش میندازن. چیکار کنه؟ بعد میمونه دیگه، نمیتونه هم برگرد، دیگه نمیتونه، دیگه همه چیشو از دست داده دیگه. از اون برم میگه خب پول میگیرم، پول خوب میگم این اینستاگرام بیشتر برای ما بود منفیشه. من چند وقت پیش یه دونه کلیپ دیدم، چقدر زشت. ما با پول ما دبی، ما با پول یه شب میریم یه هفته مسافرت. تو خیلی بیجا کردی، تو خیلی غلط کردی، بی شرف. تو بچه مردم رو بدبخت کردی اتفاقا، و اونی که تو اون فیلم رو گرفته پخش کرده، و اونی که داره اینو بازتاب میده، اینان. آره اون بچه هم ساده، یهو میبینی یکی از ساده میگه به خودش میاد، میبینه سنی نداره، یه جوون 17 18 ساله، 20 ساله، 25 ساله، میاد میگه خب من میتونم مدل شم، معروف شم. رویای همه ماها معروفیت بوده، خود من بوده و از تمام دوستای من. معروف میشم تو دنیا، عکسم میره رو بیلبورد، میذارم تو پیجم، دوستان ببینن من چقدر خوب و خفن بودم. قدرمو نمیدونستن. بیا اینجا میتونی فلان کنی، بیسال کنی، مربیگری. من شنیدم، ببین مهدی عامری رو، آی خونه، آی فلان، آی این، آی اون، ببین ما اینجوری کردیم، ما اونجوری کردیم. اصلا من تا شاید مثلا یارو مثلا شاید 2 بار دیدمش. اونم چه میدونه، نیستش که فکر میکنه میاد میبینه. چند وقت من تو پیجم نه استوری میذارم نه پست. بله. به خدا میترسم دینش گردنم بیفته، میترسم بذارم. من میگم فکر کنید بیاین، تو رو خدا فکر کنید بیاین. به خدا عذابه، درده، وقتی که ببینی اینجوری درده. بچه های ایران همه جای دنیا ته همه چی رو در میارن. بله. یعنی الان سوال میکنم ازت، نمیگم تو مثلا تو این قشری تو این آدما هستی اصلا، ولی خب میدونم تهش رو در آوردی. این صحبت که آقا برو اونجا کار کن، مثلا حالا بیزینس های سیاه و کثیف انجام بده برای خانوما و بیا اینجا خونه بخر، یه ماشین خوب و اینا، شدنیه یا الکی حرفه چرت و پرته؟ میگم یه ضرب المثل داریم، در باغ سبز نشونه طرف میدن. شاید یه هفته بگه وای گل زدم، بعد یه هفته میفهمه تو چه باطلاقی گیر کرده. آره میتونی راحت میتونی خیلی درست به اون نقطه‌ای که میخوای برسی. به خدا استپ با استپ میرسی. یه ذره تحمل کن، یه ذره سختی بکش، میرسی. نگران نباش. میگم دبی واسه پدر من نیستش، خیلی پربرکتم هستش، ولی درست. دبی رو من تشبیه میکنم، پینوکیو رفت توی یه شهر، اگه به آدمای درست میرفت هیچ مشکلی براش نمیافت. گول خورد، سوار اون ترنه شد و اون بلاها سرش. همینه. حداقل درآمد باید چقدر باشه تو دبی؟
بستگی داره علی جان. زندگی معمولی. معمولی یعنی چی؟ یعنی مثلا کسی که انتظارت من از اینطوری خونت چیه، از بپرسم، ماشینت کسی چیه؟ که ماهی 10,000 درهم 12,000 درهم اولوش 200 میلیون ما میشه، در میانه چطور زندگی میکنه تو دبی؟ به نظر من معمولی رو به پایین. میشه برام باز کنی زندگی یه آدمی که 10-12,000 درهم در میاره خب تو من ماه؟ الان برای شما بگم کم یه استودیو بخواد، استودیو یعنی بین 30 تا 40 متر، باید ماهی 6,000 تا بده. خونه 30-40 متری یا ماهی آشپزخونه 6,000 تا. خب ماهی 500 تا، حالا واسه یه استودیو بزرگتر خب بیشتر. بین 5 تا 6,000 تا. دروغ میگن هر کی آره میتونه بره یه خونه یه دونه اتاق اجاره کنه. داریم خیلی هستن تو دبی، اینم به وفور. مثلا یه اتاق یا یه دونه تخته یا مثلا میگن شیرینگ، میتونه اینجوری زندگی کنه. ولی اگه بخواد حالا مستقل زندگی بکنه کم 5-6 هزار تا 7,000 تا فقط میره واسه خونه. 6-7 هزار باز خرجای چیز دیگه، خورد و خوراکش هم کم دیگه 3-4 هزار تا، اونم با وضعیت الان دبی کم. بخواد با ماشین یه ماشین بگیره حداقل بخواد رنت کنه بعد ماهی 1,500 تا پول رنت بده. بنزین ماشینش من دارم با دیتیل ریز میگم تا اون چیزی که به ذهنم میاد. پمپ بنزین بخواد بره بعد هفته دیگه 100 درهم بنزین بزنه. اشغال و رستوران رفتن نه یه رستوران میری بخوای 500 درهم باید پول بدی. بخوای معمولی. آره دیگه، حالا چیزای دیگه که اگر بخوای خودت بری یا بخوای ببرنت بحث فرق. ایرانی‌ها تو که خیلی از کشورهای دنیا هم فراری هن. تو دبی هم همینطوریه؟ حرفی که اول صحبت زدم گفتم من همیشه اینو از خدای خودم خیلی ممنونم ازش، تشکر میکنم که آدمای خوبو میذارن جلو. من راهی که رفتم حالا به خاطر اعتقاداتی هم که داشتم آدمای درست اومدن تو سر راه، آدمای بدم بودن که میتونستم گیرشون بیفتم مثل خیلی های دیگه مسیر رو بیراهه برم، نتونم اصلا به درآمد برسم. بله بهتره از اون آدم بدا دوری کنید، اومدید دوری کنید از یه سری آدم. من 6 ماه اول بیرون نمیرفتم. اگه میخوای کار کنی کلاب، بار، رستوران هست، همیشه هست، بیچ همیشه هست. اگر میخوای صبح بلنشی سر حال بری بالا سر شاگردت، صبح بلنشی بری، اون بیزینسمن موفقه اون صبح ساعت 6 صبح میاد تمرین که 8 صبح سر کارش باشه. تو دیگه اگه بخوای بری بیرون شب زنده داری و فلان و اینا دیگه نمیتونی 6 صبح بلنشی، ظهر بلند میشی. راجع به مربیگری و شاگردات تو دبی گفتی. علی کریمی قبل از مهاجرتش به کانادا و کشور آمریکا با هم کار میکردین. علی کریمی استوریت هم کرد تو صفحه اینستاگرامش. از علی کریمی برامون بگو اون روزا. خب یه افتخار خیلی بزرگی برای من به کسی که توی بزرگترین تیم‌های دنیا با خفن‌ترین مربیای بدنساز دنیا کار کرده چی دارم یاد بدم؟ نه واقعا. داستان آشناییت با علی کریمی هم برامون بگو. حتما. من یه روز تو باشگاه اومدم تو باشگاه دیدم یه نفر خیلی خوش استایل قد بلند چقدر خوشگل میدوه. آخه من خودم ما بدنساز ذره خوب خوشگل نمیدویم، من خودم خیلی بد میدوام، به خاطر همین دیدم چقدر خوشگل داره میدوه. رفتم تو رختکن برگشتم کار داشتم اینا، رفتم قهوه خوردم اومدم دیدم هنوز داره میدوه. فکر کنم یه نیم ساعتی طول کشید. اومدم همینجوری آروم اینجوری گفتم ای آقای کریمی و اینا، رفتم گفتم سلام علیکم. من فکر کردم مثلا الان خیلی بگه سلام مثلا فلان. گفت سلام چطوری خوبی، مثلا انگار چند سال منو میشناسن. مرسی ممنون دیگه. صحبت اینا. یه روز باشگاه خیلی خلوت بود، بعد رفتم میرفتم سریع سمت تردمیل، چون معمولا تردمیل میزدم، فقط اکثرا هوازی میزدم. من گفتم سلام علی آقا خوبید و خسته نباشید، خوشحالم میبینمتون، اجازه بدید من برم تو سالن شاگرد دارم. گفت که شاگرد تمومه؟ گفتم که چطور، شما هر موقع بگید من در خدمتم. گفت بدنت چقدر خوشگله،
یه سینه بزنیم. گفتم چشم، با افتخار. من لکنت گرفته بودم بهم میگفت آف کورس که علی کریمی اصلا دیگه. همونجوری دیگه چند جلسه با هم تمرین کردیم، یه سینه زدیم، یادمه تمرین سینه کردیم. من خب لباسم مثلا میرفتم پیشش، مثلا تمرین کرده بودم، عرق موهام خوب نبوده، مثلا صورتم به هم ریخته بود. اون روز حالا مثلا یه ست خیلی خوشگلی هم زده بودم، دوست داشتم. گفتم علی آقا ببخشید من یه چیز بود، لباسام خب امروز اگه اشکال نداره با هم یه عکس بگیریم. گفت آره حتما همینجا بگیریم جلو تردمیل. گفتم چشم. دیگه گرفتیم و عکسم بالامونم نورای بلک لایت بود، صورتو مثلا چیز میکرد. گرفتیم و من استوری کردم، دیدم 10 دقیقه بعد گوشیم دام داره رینگ. چی شده؟ گوشیمو نگاه کردم، دیدم یا این همه فالوور و لایک و نمیدونم اینا چی، اصلا مهلت ندارم باز کنم گوشیم. یهو دیدم منشن علی کریمی، علی آقا منو لطف کرده بودن، بعد استوری کرده بودن که راجع به خصوصیات اخلاقی علی کریمی عزیز بخواید چیزی بگی؟ موهای تنم سیخ میشه. علی آقا واقعا با دیسیپلینه. من حالا میگم هیچ وقت نمیتونم بگم مربی یا مثلا چیز. من افتخار اینو داشتم چند جلسه کنار علی آقا تمرین کردم، ولی کن یه جذبه خاصی داره. انشالله که هر جا هست موفق باشیم. واقعا علی آقا همینه، واقعا همینجوری همیشه. یادمه دیگه مثلا دیگه آخر سری داشتن دبی میرفت، خیلی دیگه مثلا خیلی دیگه ناراحت بود، خیلی ناراحت بود، خیلی دیگه. حالا اتفاقاتی که پیش اومده، امیدواریم هر جا هستش علی آقای کریمی عزیز سلامت باشه. و من خودم ذهنیتم یاد علی کریمی که میافتم، اون تعصبش جلو بازی ایران و قطر بود، مقدماتی جام جهانی که حالا یه جا بچه ایران رو زدن و اومد و به عنوان کاپیتان تیم جلو اونا وایستاد و وطن پرست فوق العاده است. من اینم بگم، من دوستای خب عراقی و مثلا حالا عرب زیاد دارم. علی آقا که مثلا چجوری میگن ساحر علی ایرانی، ساحر علی ایرانی، ساحر ایرانی، گفتن ساحر ایرانی بودم. من یادم الان ساحر ایرانی که گفتی، همون بازی ایران و قطر، عادل فرسیپور عزیز که گزارش میکرد میگفت خبرنگارای بغلی من همه دارن توپ میاد زیر پاش میگن ساحر ایرانی، و یا حالا اون واژه اماراتی ها شوف یعنی چی؟ شوف ببین شوف واه میگفت اصلا همه همینن دیگه، گزارشگرا شوف ساحر ایرانی. حیف هر جا هستش ایشالله 4 ستون بدنش سالم باشه. بریم سوال بحثای دیگه همون که قابل پخش باشه. کلاهبرداری و این داستانا تو دبی دیدی بچه ایران مثلا یکی بیاد سرمایه‌اش از دست بره؟ آره متاسفانه. با مثال برامون بگو. خب ببین دبی خیلی قانونمنده، اینم بگم. یعنی به شهر واقعا شوخی نداره، روی یه سری مسائل اصلا شوخی نداره، اصلا. چه تو بحث مالی و بیزینس، چه تو بحث قانون اجتماعیش، اصلا شوخی نداره. هر کی میخوای باش، کریستیانو رونالدو باش، شهروند عادی باش، برابر، اصلا کاری نداره. ولی بله خب خیلی اتفاق پیش اومده. خب بعد از مثلا چندین سال مثلا 2 تا دوست با هم کار کردن، یکی پول اون یکی رو برداشته رفته. یکی از همین دوستانی که من افتخار داشتم کنار ایشون هم کار کردم و اینکه خیلی هم به من لطف دارن، آقا مصطفی، بعد از چند سال کار کردم با یکی از کارمنداش 30 میلیون درهمش رو. چقدر میشه ریالی؟ الان اون موقع مثلا درهم فکر کنم بود نمیدونم 10-12 تومن، الان میشه تقریبا 500 میلیارد. 500 میلیاردشو برد. و دزدی میبینین تو دبی؟ امن‌ترین شهر دنیا. نه
واقعا نه. من همین الان اینجا نشستم در خونم بازه. جدا؟ بله من همین الان میتونم وایسش هم بذارم، عزیزی که حالا میاد کمک میکنه منزل منو تو کارهای تمیزکاریش، الان رفته الان داخل خونه است داره گلا رو آب میده. بله راحت و که اصلا از نظر امنیت گوشیمو اصلا بزنن، ماشینمو خالی کنن، ضبطمو ببرن. من اینا بارها شده گوشی موبایلم. همین سری آخر من دیدم رزپشن باشگاه اومد کوچ مهدی گفتم جانم انصار چی شده؟ گفت شما پیر. به من گفت تو پیر مثلا یادت میره. کیف پولم توش بکنم در 12 تا پول توش بود. گفت کیف پولت اینجا؟ گفتم گفت 3 روزه اینجا جا گذاشتی. من خودم یادم نبود 3 روزه کیف پولم آورد بهم داد. بارها موبایلمو گذاشتم این برام اون بر. خب من خیلی حواس پرتم کنم اینم بد. یعنی الان فکر میکنم اگه این اتفاق تو دنیای موازی تو یه باشگاه تو ایران افتاده بود. بگذاریم. آقا با خیلی از فوتبالیستا رفیقی. من میدونم علیرضا نیکبخت یه روز باهاش مصاحبه میکردم، گفت مهدی عامری یه بوتیک داشت، اومدم گفتم بابا بی خیال بوتیک چیه، بیا برو با این بدن مسابقه بدنسازی بده، خیلی خوش تیپی. از فوتبالیستا بگو برامون و خاطرهایی که ازشون داری قابل پخش. خب اول اینکه در مورد علیرضا بابت تمام کمکات مرسی، دمت گرم. علیرضا خب همیشه اونم به من خیلی لطف داشت. هر موقع منو میدید خب تو بوتیک هم خب خیلی موفق بودم. من خیلی از مشتریام خیلی ها مثلا میومدن، خب اکثرا خب حالا سلبریتی بودن و حالا مشتری زیاد داشتم، ولی به دلش نبود، میگفت این به تو نمیاد. من از اول چون واقعا عاشق مد و لباس بودم، یعنی جدی دارم میگم عاشق مد و لباس بودم، همیشه تو پاساژ من همیشه داشتم لباس می‌خریدم، همیشه دوست داشتم. مثلا یادم اون موقع حالا ماهواره فقط یه دونه شبکه ترکیه داشت، بعد یه خواننده بود اسمش سردار بود، بعد این خیلی خوش تیپ، خیلی خوش چهره بود، خیلی هم خوش قیافه بود، خیلی خوش تیپ بود. من هر تیپی که این میزد میرفتم دنبالش، میرفتم بگیرم، همش تو میگفتم این، بعد مثلا چیز بود میگفتم همون لباس سردار رو میخوام. بعد خب علی هم دیگه خوش تیپ، ماشاءالله علی رو خوش استایل و خوش تیپ بودن دیگه. خب میشه خودش of course خودش قبلش که مثلا قبل که با هم دوست شیم، من به خاطر استایل و تیپش خب خودم یکی از هوادارش و عکساش تو اتاقم بود. واقعا روزی که من علی رو دیدم برگشتم به کسی که با هم بود، برگشتم گفتم که علیرضا نیکبخت واحدیه. بعد موامم بلند بود، اون موقع موامم این مدل خود علیرضا بود. بعد همینجوری که گفتم اینجوری چشو یه اینجوری نگاه کرد، گفت بیا اینجا. گفتم بعد باورم هم نمیشه، گفتم منو میگه. رفتم گفتم سلام آقا علیرضا نیکبخت واحدی، همینجوری یادم. گفت سلام تو چقدر خوش تیپی. گفتم مش. گفت بیا اینجا پیش من وایسا. گفتم آخه من مثلا با همراه دارم. گفت بگو اونم بیا. گفتم سگم هم آوردم. گفت سگت هم بیا. یادش بخیر. اینه که داری تعریف میکنی عملا فضای عمومی نبوده، فکر کنم مهمونی جایی بوده دیگه. نه حالا مهمونی چرا، حتما میتونیم توی فضای بسته داشتیم مثلا. فضای بسته که نمیگه بیا پیش من وایسا، یه جایی بوده مهمونی. بیا پیش من بشین. خوبه. فیزیکال منشوری آقای علیرضا واحدی نیکبخت هم که فوتبالیست منشوری مورد علاقه من، کلا خورده رو دیگه این منشوریه. تو با علی خیلی رفیقی، چیزی یادته از اون روزایی که واقعا ناجوانمردانه منشوریش کردن تو 27 سالگی، باعث شدن فوتبال یه ستاره فوق العاده کشورمون تموم بشه؟ من این به خدا نه اینکه چون حالا علی واقعا اینه برادرم است، با هم صمیمیم یا چیزی، همین الان میگم علی اگر لخشه بره تو زمین هنوز همون خفن ترین چپ های ایرانه. اینو هنوز من میگم، واقعا میگم. علی 6 ماه بهش به وقت بدن خودش رو میرسونه به استاندارد میاد، باور کن. من اینو بهش اعتقاد دارم چون واقعا خیلی خوب بود، خیلی خوب بود. بعد یه تایمی یه جوری شده بود شما آب میخوردی میپرید تو گلوت میگفتن تقصیر علیرضا نیکبخت واحدی. چرا برند بود، چرا بولد بود، چرا خوشتیپ بود، تو چشم بود. آقا اون موقع جامعه نمیتونست یهو انقدر همه چی با همو بپذیره، جدی دارم میگم. بودن چرا مثلا بنده خدا مثلا کیا مثلا انقدر خوب، مثلا آقای گلزار، اونم
اذیتاشو شد دیگه. اون موقع جامعه نمیتونست بپذیره یه پکیج کامل با هم رو. جدی دارم میگم. خوشتیپ بود، بعد تو چشم بود، مشهور بود. خب کوچیکترین حرکتی که شاید اگه من میکردم اصلا دیده هم نمیشد. حالا بنده خدا مثلا علیرضا میکرد، هیچ دیگه. انگار مثلا آسمون به زمین رسیده. بابا فوتبالیست این مملکت دل مردم رو داره شاد میکنه. چرا مثلا خب اوکی جوونه مشکله، چرا میذارید نابود شه؟ چرا خیلی های دیگه هم بودن باید به نظر من منشوری میشدن، اونا نشدن. علیرضا نیکبخت بایدی باید قربانی اون، ببخشید اون، من میخوام یه کلمه واژه درست واسش انتخاب کنم، اون جمع اشتباهی فدراسیون فوتبال میشد به خاطر اینکه خودشون رو ثابت کنن بگن ما مقتدریم. علی نیکبخت واحدی بهترین گزینه بود. و با ممرزا مامانی هم خیلی رفیق بودی. ممرزا بله. ممرزا چی شد انقدر زود رفت کنار؟ خیلی فوق العاده بود، یعنی پسر آریهان بود. آریهان دیگه. اعتقاد داشت، خود علی آقای پروین فوتبال ممرزا خیلی قدرتی بود. خب ممرزا چی شد به نظرت؟ دیگه محمد رضا ببین ببین پرسپولیس رفت. بله. محمد رضا هم خیلی کم لطفی شد آخه واقعا. با علی نیکبخت یه زمان خیلی رفیق بودم، ممرزا مامانی خیلی که دیگه مثلا داداش بودن جوری دیگه. بودش که آره مثلا 10 روز محمد رضا مامانی باید خونه علی نیکبخت بود، علی نیکبخت 10 روز باید خونه محمد رضا. چی شده هم جدا شدن؟ سر چی؟ سر چیز خاصی نبود دیگه، ذره تو تیم به مشکل خوردن. اینا با هم تو تیم به مشکل خوردن؟ با هم نه، ببین قطبی، حالا تا اونجا که من شنیدم قطبی نمیتونست، این میگفت باند این ستا قوی ترین بانده، شیش بود، محمد رضا بود با چیز، بین ستاشون هم تفرقه انداخت. به نظر من این بود. حالا به نوعی مختلف، یه روانشناس خیلی خوبم بود قطبی، اینجوری که میگفتن. الان رابطه‌شون خوبه؟ نه بارها با هم بودیم، مثلا من با شده مثلا یه جمعی باشه با هم بشینین و اینا، چیزی نمیبینم بیرون همون دیدیم سلام چطوری با هم خاطره صحبت، نه اصلا مشکلی که باشه نه. تلفنی هم حتی با هم صحبت میکردن. خیلی موقعا بود مثلا محمد رضا مغازه من بود، علی بهش زنگ یا علیرضا پیش من، محمد رضا بهش زنگ میزد. نه ولی واقعا حیف شدن جفتشون هم بی‌نظیر. مثلا محمد محمد رضا مامانی که اصلا جد مهاجم بود. ازش رد نمیشد، معروف بود، خیلی فوق العاده بود. علی نیکبخت که اصلا جدا، ولی محمد رضا مامانی هم واقعا از اون بازیکنای بودش که محمد خیلی حیف قد شد. بود، خیلی خوب. کلا فوتبالیست پسندی. با این نشاط اکرم بازیکن تیم ملی عراق که قهرمان آسیا شدن هم رفیقی. بله نشاط خب بازیکن عراقی بودش که اونم تو باشگاه ما میومد و خب خیلی هم خونگرم، خیلی راحت، اصلا خیلی چیز، انگار مثلا 2 تا فرد عادی هستیم. بعد یادم فرداش برای من 2 تا تیشرت خودش آورد. تو پارکینگ بودیم، بعد گفت حالا مثلا مهدی بیا بریم تو پارکینگ، میخوام مثلا با یکی دیگه از مربیای باشگاهمونم عراقی اسمش علی بود، با هم رفتیم که بودم 2 تا تیشرت توسه من آورد. اون از ایرانیا فوتبالشون چی میگه؟ هنوز میگه ایران ابرقدرت آسیاست. مثلا بازیکن ایرانو خیلی راجبش صحبت میکنه. علیرضا رو که یادم یه بار تصویری گفتم علیرضا یه دقیقه ببین یکی کارت داره، یهو علیرضا سلام، با هم صحبت کردم، ویدیوش هم واسه علی فرستادم، تلفن زیاد چیز نمیشد، تصویر چیزو واسش ویدیوش فرستادم. بعد آره علیرضا رو یه روز سوال گفت شبیه یه فوتبالیست ایرانی هستی. بعد خب خیلی به من میگفتن مثلا شبیه علیرضا هم، بعد گفتم که بذار عکسشو بهت نشون بدم ببین اینه. تاج گفت آره خودشه علیرضا آره. علیرضا رو گفت. تو امارات فرهاد مجیدی محبوب تر معروف تر یا علی کریمی؟ آقا فرهاد هم من چند بار افتخار داشتم دیدمشون، ولی اصلا با هم متفاوتن. آقا فرهاد هم خیلی میپرستنش. خب نه اماراتی ها کدومو بیشتر؟ نمیتونم بگم واقعا کدوم. علی کریمی رو یه سبک دیگه، واقعا میگم یه سبک دیگه، فرهاد مجیدی رو یه سبک دیگه. فرهاد مجیدی انگار پسرشونه. انقدر آره علی کریمی رو میگن کریستیانو رونالدو.
شاید واقعا دیدم، مقایسه کردم تو صحبت‌ها. چی بگم، مربی ارزون شنید دبی خیلی داره، یعنی مربیایی که حتی وزن هم جابجا کنن برای شاگردو. اصلا اون باوری که ما هم مربیگری تو ایران داریم، میگن تو دبی اصلا فرق میکنه. چرا گفتم میبینم درد ناراحته؟ آره یه موقعی ببخشید داریم تمرین میکنیم باشه خودمونم وزن نمیذاریم فلان، نه، ولی وقتی میبینی طرف داره دست و پا میزنه، به هر قیمتی میخواد بقا داشته باشه، بگه من دبی‌ام، لوکیشن دبی، به هر قیمتی. بله هستن، خب خیلی به هر قیمتی هم حالا بهشون بگن، حالا قیمت پایین، حالا هر چی، فقط میخواد بگیره که اموراتش یه جوری بگذره. پاکستانی ها و هندیان یا بچه های ایران هم این اتفاق افتاده. خب ببین هندی ها معمولا تیم ورک دارن، خیلی پشت همن، برعکس ما ایرانی ها متاسفانه. اونا مثلا درآمد رو مثلا ببینن، اگه یکیشون مثلا حتی اگه یه شخص جدید بیاد، من بارها دیدم میارنشون تو جمع خودشون، هواشو دارن، راهو یادش میدن فلان، با خودشون میارنش بالا. حالا تو اون لولی که هستن، کاری با فرهنگ و عقاید و اینا نداریم ما ایرانی هم. خب بله ببین آخه الان میگم تحقیق کنید بیاین، من خیلی کلی گفتم، احساس میکنم باید باز کنم یه ذره این قضیه رو. شما توی هر بیلدینگی تو دبی بری، کم 10 تا مربی هستش. زمانی که من رفتم یه دونه مربی بود، الان شده 10 تا مربی، رقابت سخت‌تر شده. بحث رقابته نیستا، این باعث میشه خب این قیمت رو بیاره پایین، این قیمت میاد پایین، ولی نمیتونی بمونی، نمیتونی بقا داشته باشی دیگه، اون تأمینت نمیکنه، نمیتونی تأمینش از نظر مالی، مخارج دبی هم میاد بالا همش. این میشه که کیفیت زندگیت میاد پایین، حالا مجبور میشی بری انحراف بری. حالا به نظر من بچه ها اگه یه ذره اولش سختیش رو تحمل کنن، حرفی که به همیشه من خیلی ها بودن به حرفم هم، حالا من برادرانه حرفم رو زدم، گوش کردم و میان همیشه میگن آقا مهدی دست در نکنه، به ما امید میدادی فلان، مرسی. میگم خب همین 4 تا دعای بچه ها هستش که حالا واسه خدا هوای منم داره، ولی من هر کاری از دستم بر اومده، خود شما شاهد بودی توی مسابقات هر چیز، بله. واقعا با جون و دل دویدم واسه بچه ها، دوست داشتم، میدونی دلم نمیومده یه بچه ایران، چون سر خودم اومده، مثلا سر خودم یه شبایی با بغض خوابیدم، وقتی طرف میبینم میاد میگم وای مهدی یادت نره ها، هم یه شبایی با بغض میخوابیدی، این بچه هم گناه داره. خب هر کاری از دستم بر راهو بهشون بگی، هر چی باشه اوکی، ولی گوش بدن میان بالا. با خیلی ها هستن و حالا موفقاشون بچه ها لطفم دارن، ولی میگم حالا اسم نمیخوام بیارم یه وقت چیز بشه، بچه ها الان خیلیشون اون زمانه که باید طی میشده رو طی کردن، الان دارن یواش یواش برداشت میکنن. یه هویی اگه انتظار داشته باشی از اینجا بیای رو سقف دبی، نمیتونی، با کله میخوری زمین، استه با استه، پله پله میای بالا، صبر کن میای بالا. ذهن تو داره من، ما تو استادیوم بودیم، برنامه پخش مستقیم مسابقه آقای هادی چوپان تو آنوت کلاسیک. یه دفعه من دیدم برق از چشای کامران پرید، گفت مثلا بهش برق بس کردن. چیه؟ گفتش که بیا اینو نگاه کن. یه فیلمی علیرضا صاحب زمانی برام فرستاده بود، مهدی عامری خوابیده بود رو تخت بیمارستان، انتا شیلنگ بهش وصل کرده بودن و بگو برای مهدی دعا کنن که پاش قطع بشه. این پاش اینقدر کل رون پاشو شکافته بودن، بخیه ها انگار نخ بافت پتوه، یه جوری خیلی سفت و سخت این پاه رو بخیه کرده بودن. اصلا یه صحنه ای که چی بگم، اصلا مو به تن خودم همین الان سیخ میشه. چی شد؟ بازش کن برامون وجدانن، بدون سانسور بگو چیکار کردی، چه بلایی سرت اومد. ببین واقعا میاد از این ماجرا شاید 6 ماه میگذره و من هر موقع لحظه شدم میاد اصلا میریزم به هم، اصلا باورم نمیشد، چون خودم میدونستم دارم میمیرم، منتظر بودم،
گفتن آقا 20% امکان داره برگرده، بگید خانواده‌اش رو یه جوری بگید که آماده باشن بیان. چون من نمیخواستم، عمل اول گفته بودم اصلا نمیخوام خانواده‌ام متوجه شن، نگران میشه. من یه اشتباه بچگانه خودم کردم که از بس تو کارم عجولم این کار دست من داد. من 2 آمپول یه پروکسیکام ناندرلون، این 2 خیلی شبیه به همن، جفتشون شیشه هاشون قهوه‌ایه. من میخواستم ناندرلون رو با تست قاطی بکنم که تزریق داشته باشه. انقدر گوشیم زنگ میخورد، درگیر این بودم، فلان بودم، اینجوری بودم، فکرم هم مشغول بود، حواسم نبود پروکسیکامو کشیدم. حالا پروکسیکامه 1 سال بوده، مثلا تو ساک من بوده، ساک تو ماشین بوده، تو آفتاب بوده، حالا یا هر چیزی، تاریخ انقضاش هم گذشته بوده. پروکسیکام مایه است، اون یکی روغنیه، مایه روغنی، مایه روغنی نیستش دیگه. من اینو کشیدم، موقع که کشیدم اصلا توجه زدم، چقدر سریع رفت تو پام، یودم 0 شد دوباره. نگو پروکسیکام رفته، بعد تست داشته دیگه. گذشت، فرداشم یه پا زدم و خیلی هم ذوق کردم و چقدر پای خوبی زدم. یه 2-3 روز گذشت دیدم یه ذره پام درد گرفته، گفتم احتمالاً پا زدم. آفرین، چه پایی هم پا درد گرفته. گذشت، فرداش دیدم تب کردم. باز گفتم شاید رفتم بیرون، اومدم کولر روشن بوده بیرون، عرق کردم یا چون خیلی این اتفاق پیش میفته تو دبی. گفتم شاید سرما خوردم، قرص خوردم و اینا. خوابیدم. فرداش صبحش پتو زدم، پام اینقدر پام نمیتونم صاف کنم، یعنی خم کنم. درد بلند شد، بعد تبم کرده بودم دوباره. تب دیگه فهمیدم آبسه کرده پام. گفتم خب باشه چیکار کنم؟ کارا مثلا خب دیگه آبسه چیز طبیعیه توی همه ورزش ما، اکثر هر کی فکر نکردم دروغ میگه، من خودم دارم به شما دیگه. رفتم قرص خوردم و اینا، یه ذره گفتم بهتر شم برم مثلا چیز کنم، بدم مثلا دکتر جراحی کنه، جراحی سرپایی اوکی. باشگاه بودم، یهو به حدی تب و لرز کردم. من دوستم اومد، گفتم نمیتونم من برم خونه، حالم خوب نیستش. اومدم سمت پارکینگ، خب در پارکینگ که باز میگم مثلا خب از مال خونه که میای توی پارکینگ گرمه قشنگ. من به حدی از لرز داشتم میلرزیدم، پشت فرمون اینجوری بودم که دیگه رسیدم ماشین رو همونجوری گذاشتم جلوی لابی برج، اومدم تو آسانسور دیگه اصلا نمیفهمیدم. دیگه رسیدم و بیهوش شدم، به هوش اومدم، مثلا بیهوش که دیگه قرص خوردم و رفتم زیر پتو و یه ذره اوکیشم برم بیمارستان. ساعت 1:30-2 بود دیگه. زنگ زدم به دوستم، جواب نداد. ساعت 4-4:30 دوستم بلند میشه که نماز بخونه، میبینه من میسکال داره، زنگ میزنه به من. فقط من یادم تلفن رو برداشتم گفتم محمد مردم بیا. دیگه بنده خدا اومده بود، آدرس خونه جدیدم نداشته بود که فرستاده بودم، اینا رو یادم نمیاد فرستاده بودم. اومده بود میگم من یکی میزنم تو سر خودم، یکی میزنم تو صورت تو، یکی میزنم، من دستم اینجوری افتاد، سرم اینجوری افتاده بود از تخت پایین. دیگه یه بارون خیلی بدی هم میومد دیگه. راه یه رو برو فکر کنم 40 دقیقه 45 دقیقه طول کشید دیگه تا رفتم بیمارستان. دیگه وقتی رسیدم بیمارستان سیتی کردم پای منو، یودن گاز تو پای منه که دکتر اومد فقط گفتش خودت بگو به چی حساسیت داری، فقط برو تو اتاق من. گفتم انقدر گفت من الان سر زنده موندن تو، سر اینکه پاتو قطع کنم یا زنده بمونی دارم میدونم چی کار کنم. دقیقا همین. گفتم چی؟ گفت امضا. گفتم امضا نمیکنم. خب پاتو قطع کنم امضا بده که گفت ممکنه هر اتفاقی بیفته، شاید پاتو قطع کنم یا هر اتفاقی. گفتم یعنی بمیرم؟ گفت هر اتفاقی. چی گفتی؟ گفتم که امضا نمیکنم، اگه قرار شد پامو قطع کنی بذار بمیرم. آره. که گفتش الان با من چونه نزن، برو تو اتاق عمل. دیگه عمل اول رفتم تو اتاق عمل و
اومدم بیرون، به هوش اومدم دیدم بالا سرم، دیدم دوستا من همینجا از تک تکشون واقعا تشکر میکنم. من سر این چیز میزان عشق و علاقه حالا اطرافیانم نسبت به خودم خیلی حس کردم. من حتی توی رابطه‌ای بودم که کات شده بود رابطه‌ام، از لندن زندگی میکرده، حالا دوست من از لندن بلند شد اومد دبی تا فهمید. پدر مادر من صبحشون گفتن، یعنی بعد اینکه متوجه شدن شبش بالا سر من بودن دبی. دوست خود من خانمش تعریف میکنم که به ازاد داشت میومد و اصلا نفهمید نزدیک تو شیخ زاید چپ کنیم. خودم همین دوستم که داشت میومد دنبالم نزدیک بزنه وسط یه اتوبوس مدرسه، میگه اصلا هیچکی تو حال خودش نبوده. بعد تمام میگم یه جوری بیمارستان ایرانیان شلوغ شده بود و حالا اشخاصی که اومده بودن، چه دوستای اماراتیم چه کشور دیگه، میگم چه بچهای ایرانی، میگم من تو این زمینه خدا خیلی دوستم داشت، رفقای خیلی خوبی بهم داد. و یه تیکه تو اون فیلمه میگفتی خوب میشم. عمل دوم بود، خیلی عجیب. اومدم دکتر، من دیگه اینو متوجه شدم، به دوست من گفت یه جوری راضیش کنید به خانواده‌اش بگید بیاد. من خیلی شانس بدم 20% عفونت اومده بالا، اگه نتونم کنترلش کنم من هی باید بشکافم بیام بالا، برسه به قلبش پخش میشه فلان دیگه تمام. اومد و این خیلیش میزد بغل تختم، یه دقیقتش کن. جعبه سیاه فلسفهش همینه دیگه، یه تجربیاتی رو بچه ها دارن، اینجا میایم میگیم، صرفا هم قرار نیست ورزشی باشه، میایم میگیم و دوست داریم بقیه این اتفاق براشون نیفته. ببخشید یه لحظای شیرینه، خوب میگذره، آدم میبینه چقدر درس میگیره. یادت هست اون روزا به چی فکر میکردیم اون لحظه ها؟ میگم من یه سیلی لازم داشتم از خدا، همش دیگه فکر پول و این کارو کن، اون کار، اینو میخوام اونو میخوام، اصلا به زندگی که درست کرده بودم فکر نمیکردم. بعد این دوستم اومد و میزد بغل تختم گفت میای بیرون ها. بهش گفتم که خوب میشم، میام بیرون، هفته دیگه میریم همون کلاپ با هم میریم. بعد یهو اونجا زدن زیر خنده، گفتن اینجام هنوز داره مثلا شوخ بازی در میاره دیگه. داشتن میبردنم تو اتاق عمل، دیدی تو این فیلم ها چیزه، آره مثلا خوابیدی یهو نور بالا سر میبینی داری میری، بعد یهو یه در سفید بالا میبینی مردی تو بهشتی. دیگه اونجا فکر کردم دیگه، اونجا گفتم خب تموم شد، این همه زحمت کشیدی مهدی، یعنی خونه رو تازه گرفته بودی، اون یکی خونه رو می‌خواست، اینو مثلا می‌خواستی پولا رو چیکار می‌کنی، فلان مثلا کاش فلان کارو می‌کردم، و یعنی تموم همه رو باید بذارم برم، کاش مثلا اون روز اصلا فلان چیزو چرا نگفتی، چرا نخریدی، می‌خریدیش، چرا این کارو کردی، خب بیا تموم شد. جدی دارم میگم اینو، واقعا اون لحظه چرا اینقدر سخت گرفته بودی همش بود و آره پول خیلی خوبه، منکرش نمیشه، پول خیلی خوبه، ولی نه به هر قیمتی. اون رابطه که گفتی پارتنرم از لندن اومد، حالا کات کرده بودی تا شنید که حالا این اتفاق برات افتاده، از لندن اومد، الان هنوز تو اون رابطه هستی؟ خب رابطه که به حالا دیگه گفتید بخوام شوخش کنم الان نمیخوره به فضا، واقعا نمیخوره، ولی خب به هر حال میگم بحث رابطه تموم بشه، دوتا انسان، خب ما بحث فقط رابطه ما داشتیم ازدواج میکردیم، of course که هر کاری از دست من بر بیاد تو هر لحظه از زندگی بتونم انجام میدم و همچنین بالعکسش خودم دیدم تا فهمید خیلی اتفاقی. ما مثلا فکر کنم یک ماه بود مثلا زنگ زده بود به من که مثلا یه ذره به توپه، مثلا میگه آره فلان فلان، بعد یه اونجوری میشنوه مثلا من اینجا اینجوری شده، میاد امارات.
لندن زندگی اومد بلند شد اومد دبی و من چشممو وا کردم یهو دیدم خب زدن بودم تو اینجا چی کار میکنی؟ دیدم انقدرم گریه کردم. یا مثلا یهو دیدم مامانم اومد، پدرم من بابام وقتی از در اومد تو، من اشک پدرم شاید تا حالا ندیدم. یه جوری پشتش لرزید، گفتم پدر خواهش میکنم شما گریه نکن، من نمیتونم. چی بگم من خواهر کوچیکم خب خیلی به من وابسته است. هر موقع مثلا همین قبل اینکه بیام اینجا اصلا من دوست نداشتم اونجوری بیام دبی. هیچ وقت من نمیتونم تو رو ببینم رو بیمارستان، مثلا میگم اینکه مهدی رو ببینم رو تخته و نمیتونه کاری بکنه. ببخشید من واقعا خیلی اذیتش کردیم، خیلی حالش خراب شد. نه. خودم اصلا یاد اون اصلا نمیدونی خیلی حال بدی بود. تو برنامه پخش مستقیم هادی جون ما هی میگفتیم آقا انرژی بدیم به هادی فلان بسار. یه دفعه واتساپ رو چک کردم اصلا وای اصلا یاد حال خودم هم میافتم اصلا. نه حالا الان مخاطبینتون حالا نگن چرا همش اشکش در مشکشه. علی صاحب زمانی علی آقا نمیخواستم متوجه شم واقعا. علی آقا نمیدونم حس کرده بود چی شده بود، زنگ زده بود به من، دوستم جواب داده بود، سیر تا پیاز رو تعریف کرده بود. منم بیهوش بودم، گفته بودم نگونه، من اونم تعریف بنده خدا هول کرده بود. گفتم بیان مثلا، گفتم چرا من نمیخوام، نباید بیان، نمیخوام خانواده‌ام بفهمم. اول واقعا دوست نداشتم، یعنی اصلا متوجه شم. بعد یهو دیدم به هوش اومدم، بود گوشی رو بهم داد، گفتش که علی آقا صاحب زمانیه. یهو گفتم سلام علی آقا، خوبی آقا؟ خوبی اینا که دیگه. گفت خوب میشی یا زودی بیا یا. گفتم چشم. گفت نگران هیچی نباشی یا. گفتم نه همه چی اوکی. قرآن دیگه یه ذره گریه کنی منم گریه میکنم اصلا. بعد من خیلی اصلا نمیتونم خودمو تو اینستا نگه نه خب واقعا اون لحظه ها میگم اصلا یه ذره لحظه های چیزی بود. خودم میدونستم، همه میگن مهدی خودش میدونست که شاید نه که شاید بر نگرده، ولی به همه میگفت بر میگردم. خب نمیدونم چرا من باورم نمیشد بخوام اون موقع برم، موقعش نبوده، به قول معروف نمیرم. یه ذره فضای برنامه الان میکشه، خدا رحمتش کنه. مرداد میناوان فکر کنم با آقا مرداد هم زیاد نشستی. آقا مرداد بگو خیلی حیف شد. بله خیلی خدا رحمتش کنه آقای میناوند. من به نظر من کری خون رو دست مرداد میناوند نیومده. من حالا بذاره میگم فضا رو عوض کنیم، یه ذره خسته کننده نشه بر مخاطبینتون. ما فکر کن مثلا من علیرضا نیکبخت مثلا خودش 40 آتیشه استقلالی، من خودم آتیشه استقلالی، با 4-5 تا دیگه دوستامون میشستیم مثلا بشستیم بازی رو ببینیم. تکی پس همه ما برمی اومد که هیچ یه چیزی میگم، من فرداش یادم میافتاد مرداد اینجوری گفت، یعنی این مثلا اینجوری. خیلی حیف شد، خیلی این کرونا خیلی عزیزایی رو بردش. چه عزیزا. یعنی واقعا حالا یکی قشنگ میگفت کرونا خیلی خوش سلیقه است. چه دسته گلایی رو واقعا جدا کرد. بود علی انصاریان عزیز، مهرداد میناوند، تو خود همین بدنسازی حسین شیبانی که اصلا چقدر جاشون خالیه واقعا، چقدر یعنی این الکی بودن این دنیا رو کرونا بهمون ثابت کرد. یه جورایی شده بود دیگه آخر عادی بود، فلانی مرده خدا رحمتش کنه. یعنی دیگه اینقدر عادی شده بود و نباید ناامید باشیم ولی خیلی چیزها رو بهمون نشون داد که واقعا این دنیا اصلا واقعا ارزش این همه داستان و این همه سختی و این چیزها رو واقعا نداره. اصلا نداره. اصلا درست میشه به نظر حال من خراب کردی این گریه‌هات. اصلا منم ریختی به هم، یه چیزایی تو ذهنم و تو سرم میاد. اصلا میخوام فقط بگم با هم بشیم گریه کنیم به خدا. نه دنیا خیلی قشنگتر از این حرفاست، چرا گریه کنیم؟ ولی خب دیگه
یه چیزایی پرسیدی که منو بردی تو یه شرایطی دیگه. علی فتحیه دیگه، عادل فردوسی پور براش اندامی. چی بگم آقا، خیلی سوال ورزشی ازت دارم ولی یه چیزایی گفتی مثلا میگیم بابا ول کن، بابا حوصله داری یا مثلا آقا چرا دیگه تو ایران مسابقه ندادی، یه دفعه شیفت کردی سمت ام پی سی. خب کوتاه بریم این سوال آره ورزشی ها رو. این ولی خیلی من آخه خودم الان مخم تصمیم تایم رو پاره کرده، چون اصلا میگم بابا اصلا این ولش کن. سوالت کاش خود علی آقای صاحب زمانی هم بود. این سوال تو علی آقا بهتر میتونه جواب بده، چون به نظر من اولا یه مربی فقط که یه بدن بسازه است نیست، پلن زندگیت هم میچینه یه مربی خوب. دومی که خب همه چی از اون استان تهران کذایی شروع شد دیگه، خودت هم یادته. آره پایین استیج داد میزدم. آره بله. خب 3 بار تو فینال خیلی مسخره است. 3 بار یه ورزشکاری رو تو فینال میبری میاری، نه اینکه چیزا مثلا اسم بخونی برن خسته نباشید، نه. توی فینال برگه‌ای که مینویسی رأیا یه چیز دیگه است. علی آقا میاد میگه چرا اوت شد، برگ رأیاتون رو بیارید. داشت میدید، یادید گفت مهدی که نباید اوت میشد، چرا اوتش کردین؟ رأیا مهدی تو فیناله، تو ستاست، چرا اوتش کردین؟ میاد میگه اشتباه شده دوباره دیگه. من اومدم و دیگه چقدر طول کشید، 1 ساعت و خورده اوورال ای. بیت و کلاسیک شد، یه مسابقه شلوغ، دبی هم قهرمان شده بودم قبلش. قهرمان، و اومدی مسابقه قهرمانی استان تهران با همون رقیبا حوزه اوتت حوزه کردن. هم رفتم، حوزه هم اونجا به شمال غرب اول شدم، جنوبش نه نه جنوب شرق بود یا شمال غرب، یک کدومشونو دوم شدم که اون دومیه اصلا من نباید میرفتم، فقط به خاطر تیم یکی از دوستان، فکر کنم با تیم آقای لالگون بود اون موقع، رفتم مثلا علی آقا مثلا آبگیریش نمیخوام بکنم، این واسه استان تهران همینجوری بیاد، خب همینجوری بیاد مهدی مدال امتیاز تیمی تو میگیری. که من رفتم اومدم، چقدرم خوب رفته بودم، چقدرم خوب. تهران اوت شدی. تهران اوتم کردم، بعد بعد اومدم اینور دیگه. یه ذره منم خب رژیم بودم، اولا که اصلا کار منم درست نبود، والا اونقدر سر و صدا اینا آره قبول اصلا دارم. منشوری از اونجا خورد رود. آره یکم پیچه و فلان و حرف و دم دار، خودم تعجب آره با کردم. رئیس کمیته گفتم داوران. گفتم چرا دیگه اونجا یکی از حالا آقایونی که اونجا نشسته بود، گفتم لاماسیامیای همینه. آها یعنی با عرض صاحب زمانی مشکل داشته. اون موقع اصلا کلا همه مشکل داشت پسر. تیمش هم هر دوره قهرمان میشد. آخه چرا تیمی که 18 دوره اصلا خیلی حالا قشنگ بود، تیمی که 18 دوره قهرمان استان تهران شده. توی یه مسابقه خود من با تیم رفتم، یعنی تیمو بردیم مسابقه، به عنوان یکی از مربی‌ها رفتیم مسابقه استان تهران. 500 تا شرکت کننده داشت، 320 تا 315 20 تا من خودم نامبر دادم به بچه‌هایی که اومده بودن توی باشگاه لاماسیا که با تیم لاماسیا بیان. ما تیم همینجوری فقط بیان 300 تا بچه ورزشکار رژیمی رو ببریم نبود، 300 تا بچه ورزشکار، من 300 تا رکابی شلوارک، ست ورزشی گرمکن دادیم. پولم میداد به قهرمانا. بله علی آقا به همه قهرمان مدال آورا اون سال می اومدن جلو چشمم. فکر کنم ناصر خدامی الان یادم اومد چکشو اومد چکشو از خود علی آقا گرفت. ناصر اون قهرمان استان تهران شد اگه اشتباه نکنم، اومد چکشو گرفت. و یادم مسابقات کشوری گفتن باشگاه کشور لاماسیا قهرمان تهران شده، تیم تهران نمایندش لاماسیا بره. ما تنها باشگاهی هست، تیمی هستیم که به عنوان نماینده یه استان تو مسابقات کشوری شرکت کردیم، یعنی و تیم بود. اونجا ورزشکارای تهران و خیلی مربی برای اینکه لاماسیا اول نشه دادن به استانهای دیگه و خب. مازندران. بله دادم به مازندران اونجا. بله خیلی لاماسیا اول شد، بعدم ما اول شدیم. بله ما با خیلی شاکر. نصف ورزشکاراشون اول شدیم. خیلی از حالا مربی‌ها به خاطر اینکه خب حالا انتظار داشتن، حالا میگم متاسفانه این منم این رشته همیشه کار دست این رشته داده. از اینجا بیایم بیرون، رفتی ام پی سی، مسابقات مس المپیای تونس، یه جام جهانی بود دیگه، همه به نام شیرازی
طوفان سلیمیان، حسین عبدی، خیلی خیلی ورزشکار فیزیکال تاپ تو اون مسابقه بودن. اونجا قهرمان شدی. بله اونجا قهرمان شدم. بعد فکر کنم یه تیم منتخب جهان بخوایم درست کنی مثلا تو فوتبال بخوای بذاری نوک حمله طوفان سلیمیان ماشاءالله، طوفان 2 متر قد ماشاءالله، مثلا فوق العاده است، واقعا فوق العاده است. مجسمه زیباییه به نظر. حسین حسین عبدی رو مثلا بذاریم جای مثلا مهدی مردوی کیا بذاریمش، واقعا باله میرقصه رو استیج. واقعا. نمیتونی اصلا زیباترین فیگوریست به نظر من تو ایران بگن کیه، میگم با اختلاف حسین عبدی. اینقدر قوی. بهنام شیرازی بهنام شیرازی یه بدن شیشتم تو 2 تا دسته است، هم فیزیک کلاسیک هم فیزیک. بعد بدن فیزیک کلاسیک میاد تو فیزیک ام پی سی، یعنی اون سایز و همه چی چگالی. خب یعنی ببخشید همین مثال- الان یه منتخب جهان مثال نقض فیزیکا رو پا ندارم فکر کنم بهنام شیرازیه دیگه. چقدر پاهاش خوش. آره واقعا. چقدر. و اونجا قهرمان شدی، بله. حرفه‌ای نشدی. نه کارت پرو نگرفتم. سوم حسین عبدی و طوفان شدی. سوم شدم، کارتم میگرفتم. منتهاش من حالا فکر کرده بودن من ایرانی نیستم، به یه ملیت 3 تا کارتو نمیدن. یه مثلا مسابقه 3 تا کارت حرفه‌ای فیزیک داره، مثلا 2 تاشو میدن ایران، یکیشو میدن دیگه صدا مردم در میاد، صداشون در میاد، شرکت کننده حالا اسپانسرها. نمیشد دیگه واقعا. حالا بخوام خوشبینانه مثلا بخوام واقع بینانه نگاه کنم به این قضیه، نه، هم طوفان بهتر از من بود هم حسین. خیلی عالی، دمت گرم. کلی باهات صحبت کردیم، فکر کنم اولوش 1 ساعت و 15 دقیقه شد. مهدی نایت کلاب و دیسکو اینا میری تو دبی؟ اگه بگم نه دروغه. اف کورس که اگه بگم نه دروغه. دبی خب اوکی جا داریم تا جا، حالا حاشیه‌اش نکن. خب خیلی از دوستان میان دبی، دوست دارن برن مثلا. آره خب دیدم آخه با خواننده ها اینا مثلا فیلماش بچه‌ها میفرستن، داری مثلا خیلی از آره تمرینشون خواننده میدی، بعد اونور سعید شایسته آره، خودش آره. یکی از ورزش خودش کشتیگیر قدری بوده سعید شایسته. یا مثلا آیا عارف واقعا میاد نیم ساعت با اون سن تمرین میگه، دوچرخه میزنه، تردمیل میزنه، خیلی سوناشو میره. خیلی از خواننده‌های دیگه هم هستن. بله خانوما چی؟ خواننده‌های خانم اونام تمرینی هستن میان باشگاه؟ بله هم ورزش رو بالاخره همه ورزش میکنن، چرا نکنن؟ اتفاقا ورزش روتین زندگیشونه، یکی از لایف استایلاشونه، جزئی از برنامه زندگیشونه. من حالا خانم احلام هم دیدم استوری زیاد میذارن تو باشگاه. من نزدیک ندیدمشون ولی خب بله تمرینم میدونم میکنم. و من حالا با توجه به صحبت‌های مهدی باید بگم بچه‌های ایرانی که تو دبی هن همشون قهرمانن واقعا. با این سختی این دووم آوردنه دیگه ته کاره دیگه. میگن قوی ترین آدم تو داستانا اینه که ادامه میده، وای نمیسته. دمتون گرم، واقعا خیلی خفنین. یعنی موسا اسماعیل پور، احسان کلیونده، حالا خود مهدیه، چرا که یادم خانم آیلین تغییر رضایی، خیلی از بچه‌هایی که حالا تو دبی هستن، حالا اسمشون شاید ما فراموش کنیم. شما واقعا گلادیاتورین، دووم آوردین تو دبی، دارین زندگی میکنین. امیدواریم موفق باشین، بهتر کنین و با این سختی ها، با این مشقتی که حالا تو غربت دارین کار میکنین، دمتون گرم. خیلی برای ما ارزشمنده. امیدواریم که برید جلو، برید جلو، برید جلو، آخر ما کیف کنیم بگیم این ایرانی هست تو دبی، هموطن ماست و کیفش برای ماست. واقعا خیلی خفنین. همینو میتونم بگم. قربونت برم، مرسی از لطف و محبتت، مرسی. بچه ها واقعا آره کارشون سخته و دم همشون گرم. میگم ما بچه ها یه ذره تحمل کنن اون سختی. تمام این عزیزانی که اسم آوردی اون سختی رو کشیدن، اصلا ربطی نداره بچه پولدار باشی نباشی یا هر چیزی. آقا ما ایرانیان نمیخوایم باور کنیم پیشرفت هم دیگر. اینو بعضی تو حالا یکی پیشرفت میکنه، خود منو حالا خودت چند تاش هم شنیده بودی، نمیخواستن. بابا داره زحمت میکشه، 5 صبح پا میشده میافته. نه این آقازاده است حتما، این باباش داره فلان میکنه، این فلانه.
بیاین باور کنیم، دوست اشکال ندارن نداره. دیگه بعضیا متاسفانه. نخوایم، آره بعضی نمیخوان باور کنن. خب اشکال نداره. من به شخصا لذت میبرم از اینکه بتونم خوشحالی یه نفر رو ببینم. اینو اگر دوستای صمیمی من بپرسی، هم علیرضا یا علی آقا، من اصلا مریضم تو این زمین، دوست دارم، عاشق اینم که یکی رو خوشحال بکنم. وقتی که ببینم یکی میاد دبی به خاطر اینکه یه زندگی جدید، به یه امیدی اومده، بتونم کمکی از دستم بکنم، ببینم فردا ببینم طرف موفق شده، مثل خب خیلی از دوستان که حالا موفقم شدن، لذتش رو میبرم، حال میکنم، عشق میکنم. ممنونیم ازت. یه تشکرم کنم از دوستای عزیز با پیام‌های امیدوار کننده‌تون برای ما همیشه سعی میکنیم این کیفیت برنامه‌مون، کوالیتیش، نورش، صداش، استدیوش، دوربیناش هی بهتر و بهتر بشه. اینجا تشکر میکنم از حامی همیشگی جعبه سیاه برند استلا، آقای مهندس صدر هاشمی عزیز که سفت و سخت پشت جعبه سیاست و ایده های بهتر خیلی کمکمون میکنه برای اینکه جعبه سیاه رو بهتر تولید کنیم و منتشر کنیم. دمتون هم گرم. یعنی حتی اون دوستای عزیزی که تو یوتیوب مخصوصا من همه کامنت ها رو میخونم، حتی اون دوستایی هم که ما فوش میدین من واقعا میخونم. یعنی یه ایرادی رو تو فوش، با فوشتون یه ایرادی رو میگیرین، سعی میکنم که اون ایراد رو برطرف کنم و همه سعی ما اینه که جوری این برنامه رو درست کنیم، تقدیمتون کنیم اونطوری که شما میخواین و خط قرمز ما هم واقعا اینو باور داشته باشیم بهش، چون ما هم بهش باور داریم. خط قرمز صد منو برای بچهای تجربه ورزش اینه که اون چیزی که نشون میدیم به شما ارزش دیدن داشته باشه، وقتتون رو الکی نگیریم. دمتون گرم که حمایت میکنید تجربه ورزشو. همین یعنی واقعا شما این که مثل یه خون تو رگای ما هستین، این زندگی و این ادامه دادنه رو مدیون شماییم. مهدی فیزیکار منشوریمون، این فیزیکار منشوری مونده روش به خاطر حالا استوریایی که تو ایران میذاشت و اصلا عجیب غریب. الان هم که یکی از مشتریای ثابت فروشگاه MMI امارات و دبی. صحبت پایانی تو تریبون در اختیار دکوری های خوبی داره واسه دکور خونه. میری دکوری میخری؟ بیشتر برای دکور. بعد برای دکوری هم پاسپورت و اینا میدین اون جلو یا نه؟ بعد بگی دیگه، آخرش بعد منشوری رو تموم کنی. خب در خدمتم. چکریم. صحبت پایانی. صحبت پایانی یه ذره بیشتر همدیگه رو دوست داشته باشیم. به خدا به هیچ جا بر نمیخوره اگه بتونیم کمک همدیگه بکنیم، پیشرفت همدیگه رو ببینیم. به خدا هیچ مشکلی واسه کسی پیش نمیاد. خدا واسه همه روزی گذاشته، خدا واسه همه گذاشته. نیاز به نه منه نه امثال منه نه ببخشید بنده خداست، خودش واسط گذاشته. تلاش کنی نتیجه‌ش هم میگیری. در خدمتم. دمت گرم. مرسی. ممنونم ازت. خیلی متشکریم که تو برنامه خودت اومدی و اسم آقای عارف آوردی. خیلی شعر با مسمایی هم داره ایشون. یه تیکشو من میگفت ته دنیا رسیده بودم اومدی، اگه اشتباه نکنم، از نفس افتاده بودم اومدی. واقعا امیدواریم همه هموطنان عزیزمون هر جای هستن، هر جای این جهان خاکی، صحیح سلامت باشن، موفق باشن و بدونم ما بهشون افتخار میکنیم. زندگی تو غربت خیلی سخته. شما همتون گلادیاتورین، شما همتون یه سری آدمای خفنی هستین که اونجا دووم میارین، مخصوصا هم خانوما. یعنی درسته شاید اونجا یه ذره شاید برای شما خیلی بهتر باشه اون حالا تفاوت‌ها و اختلافات نباشه برای شما، ولی خب دووم آوردن خیلی سخته. شما همتون خانم‌های فوق‌العاده‌ای هستین که دووم آوردین اونجا و این صحبتایی که آقا نمیدونم این داره فلان کارو میکنه ورزش خوبه و اینا اصلا یه سری حرفای پوچ. دمتون گرم. ما به همتون افتخار میکنیم. پرچمتون هم ناف آسمون بالاست. ببخشید ما خیلی تو این برنامه احساسی شدیم. واقعا یه جایی بود که اصلا من واقعا دیگه اصلا جای سوالای ورزشی و این چیزا نبود. اما مرسی که ما رو تا اینجا تماشا کردین و وقتتون در اختیار ما گذاشتین. تا برنامه بعد و جعبه سیاه بعد که قراره ایشالله ورزشکارهای دیگه هم مخصوصا رشته کشتی تو برنامه حضور داشته باشن، شما رو به خداوند متعال میسپاریم. یا علی مدد. مخلص.